انسان باید ملتفت باشد که همیشه او حاضره، او ما را میبینه، ما او را نمیبینیم. نعوذ بالله نعوذ بالله. خب شیطان ما را میبینه، ما او را نمیبینیم. اینی که عین الله ناظره است و اذنه الواعیه هست، یده الباسطه هست، این قطعا همین صحبتی که ما هم میکنیم او جلوتر میشنود از ما. این مسافت فرق دارد بین سامع و متکلم. این مسافت جلوتر قطع مسافت نمیکنه، جلوتر از همه ما هم میشنود کلام ما را، چه متکلم باشد چه مستمع باشد، جلوتر از مستمعین میشنود. اگر ما اینه بدونیم دیگه حیا میکنیم از معصیت، حیا میکنیم از غفلت.